نداء الحق صوت قد شجاني وبلغني الحقيقة والأماني وكان لي السبيل إلى المعالي ونورا للهداية والبيان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. غلبت الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون. در سوره عنکبوت الان خواندیم که احسب الناس ان یترکوا ان یقولوا آمنا، معنیش این بود که انواع مصائب و آزمایشات براتون میاد، باید تحمل کنید. الان در سوره روم میخوانیم که همهش آزمایشات و آزمایشات را و امتحانات را تحمل کنید نیست. گاهی فتح و ظفر هم میاد و یومئذ یفرح المؤمنون، گاهی فرح و خوشحالی هم میاد. همیشه مایوس نباشید. حضرت استاد ما حضرت استاد جاجروی رحمه الله میفرمود به طلاب که همهش در راه توحید کتک نمیخورید، نترسید. گاهی بجای کتک خوردن چلو مرغ هم میخورید. یعنی گاهی میشه که الله شما را اکرام میکند. این نیست که همهش ما باید سختی ها بکشیم. انسان وقتی همه سختی ها را بشنود مایوس و ناامید میشه. لذا در این سوره مبارکه رجا هست، امید هست. الله مژده میده که روز فرح و شادی و خوشحالی مؤمنین هم فرا میرسد، نگران نباشید. خب این ربط بود. اما برای اینکه آیات را بفهمیم مختصرا شأن نزول آیه. غلبت الروم، این سوره هم به نام روم بود. در زمان رسول الله صلی الله علیه و سلم دو ابرقدرت بودند. یکی ابرقدرت فارس ایرانی ها و یکی رومی ها. از نظر مذهب و مسلک ایرانی ها آتش پرست بودند، مجوس بودند و رومی ها به زعم خودشان متدین به دین آسمانی بودند، مسیحی بودند. اینها همیشه با هم درگیر بودند. خب مشرکین خودشون را با ایرانی ها نزدیکتر می دونستند، با فارسی ها، اهل فارس، به دلیل اینکه می گفتند اونها هم آتش پرستند، ما هم بت پرستیم. لذا به نوعی وجه اشتراک بود و مسلمانان خودشون را با رومی ها نزدیکتر می دونستند، چون اونها هم کتاب آسمانی دارند، ما هم کتاب آسمانی داریم. اصل دین اونها هم دین توحیدی هست که بعدا اونها تحریف کرده بودند. دین ما هم دین توحیدی هست. پس هرگاهی که نبردی بود، معرکه بین اونها بود، اینا همیشه با هم درگیر بودند. مشرکین تمنا داشتند که ایران پیروز بشه، مسلمان ها تمنا داشتند که مسیحیان پیروز بشن. درگیری در زمان رسول الله صلی الله علیه و سلم که در مکه مکرمه بودند اتفاق افتاد. در مقام ازرعات در اردن هست، به مکه مکرمه نزدیک است. اونجا درگیری اتفاق افتاد که تقریبا بخشی از شام هست و در اون درگیری رومی ها شکست خطرناکی خوردند.
اون زمان مثل زمان امروز نبود. کسی که شکست میخورد تارومار میشد تا خودش را دوباره راست میکرد و کمرش راست میشد 20 سال 50 سال طول میکشید. امکانات نبود، وسایل نبود، همه اقتصادش فلج میشد تو اون جنگ. لذا رومی ها چنان شکست فاش خوردند که دیگه مردم همه گفتند دوباره روم بیاد در مقابل ایران بیسته، امکان نداره. مشرکان شاد شدند، خوشحال شدند، مسلمانان را طعنه زدند. الله تعالی آیه را نازل فرمود و مژده داد، گفت روم مغلوب شد، شکست خورد، اما در ظرف چند سال دوباره پیروز میشه بر ایرانی ها. این پیشگویی قرآن است. ببینید این معجزه قرآن چگونه محقق میشه. الله فرمود غلبت الروم، روم مغلوب شد. مغلوب شد فی ادنى الارض، در ادنى الارض یعنی زمین نزدیک به شما، قریب ترین زمین. گفتن از رعا و بصره که بین اردن و فلسطین بود. اما و هم من بعد غلبهم سیغلبون، اینجا غلب به معنی مفعول است، مغلوبیت. آنان بعد از مغلوبیت خودشان سیغلبون ان قریب غالب میشن فی بضع سنین، در چند سال، در ظرف چند سال. در ظرف چند سال قرآن وقتی که پیشگویی کرد، مسلمانان به مشرکان گفتند چند سال بعد به شما نشون میدیم. مشرکان گفته امکان نداره این شکستی که روم خورده دوباره بتونه راست بشه. بضع سنین از نظر لغت عربی اطلاق میشه از 3 تا 9 را، بین 3 تا 9. حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه رقیبش در مکه امیه بود. قبلا هم داستانش را خدمت شما تعریف کردم که اینها با هم در زمان جاهلیت هم دوست بودند هم رقیب بودند. 2 تا تاجر اصلی مکه، یکی امیه بود، یکی ابوبکر بود. و باز اینها با هم بعد از اسلام رقابتشون خیلی شدید شد. امیه مسخره کرد، ابوبکر گفت ما انشاءالله بعد از چند سال پیروز میشه. گفت امکان نداره. با هم شرط بستند، شرط بستن بر 10 تا شتر بر 3 سال، که شرط بست تا 3 سال، تا ظرف 3 سال روم دوباره بر ایران غالب میشه. شرط بندی تمام شد. حضرت ابوبکر صدیق برای رسول الله تعریف کرد، یا رسول الله با امیه شرط بستم. رسول الله تفصیل را پرسید. اون زمان شرط حرام نشده بود، عبارت میخوانم، شرط هنوز حرام نشده بود. رسول الله پرسید چطور شرط بستی؟ گفت بر 3 سال، بر 10 شتر. گفت نه، برو مدت را بیشتر کن، چون که کلمه بضع از 3 تا 9 را میگویند، لذا شاید بعد از 3 سال بشه، معلوم نیست چند کی میشه. لذا ابوبکر صدیق دوباره رفت پیش امیه، گفت تجدید نظر میکنیم در شرط. امیه که خیلی مطمئن بود، لذا به جای 3 سال 9 سال کردند، به جای 10 تا شتر 100 تا شتر کردند. گفتن شرط میبندیم بر 100 شتر که تا 9 سال اگر رومی ها پیروز شدند که 100 تا شتر امیه بده، اگر نشدند 100 تا شتر باید ابوبکر بده. شرط بسته شد، تمام شد، رفتند. اما چند سالی نشد، طول نکشید که هجرت اتفاق افتاد. ابوبکر صدیق و رسول الله صلی الله علیه و سلم هجرت کردند. مدینه طیبه که رفتند، بعد از این جریان 6 سال طول کشید، جنگ دیگری اتفاق افتاد بین رومی ها و ایرانی ها. در این جنگ ایران شکست خورد، شکست فاحشی خورد و رومی ها غالب شدند، پیروز شدند. مدت کمی بود در اون زمان، با امکانات اون زمان 6 سال. لذا این زمان
جنگ بدر هم بعضی از علما و مفسرینش عیناً همون روز اتفاق افتاد. یعنی اینجا خدای تعالی مسلمانان را پیروز کرد، اونجا رومی ها را پیروز کرد. بعدا مسلمانان مطلع شدن که روم هم درگیر شده، در همین روز ایران را شکست داده. لذا امیه مرده بود، امیه بن خلف مرده بود. حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه پیغام فرستاد برای پسرش که پدرت با من شرط بندی کرده. همه اطلاع داشتن که پدرش شرط بندی کرده. پسرش اون زمان مشرکین هم تعهد داشتن. ما متاسفانه امروز مسلمانان تعهد ندارند. مشرکین تعهد داشتن. پسرش جمع کرد، پدرش خیلی مالدار بود، 100 تا شتر جمع کرد به ابوبکر رضی الله تعالی عنه داد فرستاد برای ابوبکر مدینه طیبه. بیا من قبول دارم، پدرم شکست خورده. لذا ابوبکر وقتی که شترها را آورد خدمت رسول الله، رسول اکرم صلی الله علیه و سلم گفت اینا را صدقه کن. اخذ ابوبکر الخطر من ذریه ابی، از اولاد ابی گرفت شترها را، فقال علیه السلام تصدق به، اینا را صدقه کن. و هذه آیه بینه علی صحت نبوته، این آیه روشنی هست که این پیغمبر نبی خداست. و ان القرآن من عند الله، قرآن از جانب الله. چرا؟ لانها انباء عن علم الغیب، این خبر هست از علم غیب، داره خبر میده که در آینده چی میشه. و کان ذلك قبل تحریم القمار عن قتاده، این قبل از تحریم قمار بود. این قمار حرام است. شرط بندی، تفسیر مدارک. بله. و درباره ادنى الارض نوشتن اقربها، ادنى الارض ای اقرب الارض. فإن كانت الواقعة في أزرعات فهي أدنى الأرض بالنظر إلى مكة. اگر درگیری در ازرعات باشه نسبت به مکه از همه بلاد این نزدیکتر بود از بلاد شام، بحر المحیط گفته. خب لذا الله می فرماید فی بضع سنین، در ظرف چند سال، لله الامر من قبل و من بعد، فقط و فقط برای الله است. امر یعنی حکم راندن. من قبل و من بعد، قبل از این و بعد از این، یعنی قبل از مغلوبیات بعد از مغلوبیات، امور به دست الله هستند. و یومئذ یفرح المؤمنون بنصر الله، در آن روز مؤمنان شاد میشوند به نصر الهی. خب مگر شاد غالب بودن رومی ها نصرت الهی هست؟ برای مسلمانان هست. اما علاوه از این بنده عرض کردم که بسیاری از اهل تفسیر نوشتند که منظور از یفرح المؤمنون بنصر الله جریان بدر هست، که بدر هم در همین روز اتفاق افتاد. الله تعالی مسلمانان را پیروزی نصیب کرد. ینصر من یشاء، نصرت می فرماید کسی را که بخواهد. و هو العزیز الرحیم، اون ذات عزیز است، غالب هست در مغلوب کردن دشمنان. الرحیم، مهربان است بر دوستان. لا وعد الله، وعد الله مصدر است، مفعول مطلق است. ای وعد الله وعدا، وعدهم الله وعدا. الله وعده کرده، وعده ای که لا یخلف الله وعده، خلف وعده نمی کند. ولكن اکثر الناس لا يعلمون، اکثر مردم نمیدانند. یعلمون ظاهرا من الحیات الدنیا، آنها ظاهری از زندگی دنیا میدانند. یعنی اونها فقط به اسباب نگاه میکنند، به رب الاسباب نگاه نمیکنند. و هم عن الاخرة هم غافلون، اینها از آخرت غافلند. اولم یتفکروا فی انفسهم، حال الله تعالی سرزنش میفرماید و دلیل توحید را بیان میفرماید و اینکه قدرت به دست الله است. اینا چرا به ظاهر نگاه میکنند؟ اولم یتفکروا فی انفسهم، آیا در وجود خودشان تفکر نمیکنند، نمی اندیشند؟ ما خلق الله السماوات والارض وما بینهما الا بالحق و اجل مسمى. نیافرید الله آسمان ها و زمین را و ما بینشان را الا بالحق، الا باظهار الحق، مدارک گفته، و اجل مسمى، برای مدت معینی. همه
این امکاناتی که اینا نگاه میکنن اسباب اینا را خدا برای مدت معینی رب الاسباب خودش هست. و ان کثیرا من الناس بلقاء ربهم لکافرون، همانا بسیاری از مردم نسبت به ملاقات رب منکر هستند. میتوانه از زمین و آسمان استدلال بگیرن، بعد از اینکه استدلال نمیگیرند، بعد از اینکه از آیات عبرت نمیگیرند، تخویف دنیوی الله تعالی بیم میده از عذاب. اولم یسیروا فی الارض، آیا اینها سیر نمیکنند در زمین؟ فینظروا کیف کان عاقبت الذین من قبلهم، ببینند تماشا کنند چگونه بود انجام کسانی که قبل از اینها بودند. خب شاید اون انسانهای گذشته مثل قریش مکه اینقدر قدرت نداشتند، مال نداشتند، جمعیتشون اینقدر زیاد نیست نبود، اینها خیلی زیاد هستند. ابو جهل 1000 نفر در بدر آورد. الله می فرماید کانو اشد منهم قوه، آنها شدیدتر بودند از اینها از نظر قوه بدنی، اونها پهلوانتر و قهرمانتر بودند. و اثار الارض، و آنها زمین از نظر مالی زمین را شکستند، زمین را شخم زدند، زمین را آباد کردند، آبادی ایجاد کردن در زمین. این از نظر مالی هم از اینها بهتر بودن. و عمروها اکثر مما عمروها، تعمیر کردن، آباد کردن بیشتر از آنچه که آباد کردن. و جاءتهم رسلهم بالبینات، اما رسول مثل شما ای محمد پیش آنان با بینات آمد، با دلائل و معجزات آمد. اما مشخصه، نتیجه دیگه مشخصه، اونها از رسول حرف شنوی نداشتن، خدا به عذاب گرفتارشان کرد. الله می فرماید فما کان الله لیظلمهم، این حالت دنیوی هست، الله بر آنها ظلم نکرد، ولکن کانوا انفسهم یظلمون، اما آنها بودند که بر خود ظلم کردند، بر جانهایشان ظلم کردند، توحید خدا را انکار کردند، الله به عذاب گرفتارشون کرد. ثم كان عاقبة الذين اساءوا السوء ان كذبوا بآيات الله وكانوا بها يستهزئون. الله تعالی می فرماید که این علت عذاب چی بود؟ سپس بود عاقبت کسانی که اساءوا، بد کردند. ببین اون در دنیا بود، این در عقبه هست. اولی عذاب دنیوی بود، این عذاب اخروی بود. عاقبت این کسانی که بد کردن، عاقبتشون چی شد؟ السوء، سوء به معنی عقوبت، عذاب، عاقبتشون عذابه. الله عزوجل در بعضی جاها عذاب را تشریح می کند، توضیح میده، اما در اکثر جاها نه، چون کیفیت عذاب و کنه عذاب شاید از فهم ما بالاتر است. همونطور که نعمتهای بهشت قابل درک نیستن در دنیا با این عقل محدود دنیا، عذاب بهشت هم فقط گفت السوء، السوء یعنی عقوبت. چرا اینها به این عقوبت و به این عذاب گرفتار شدند؟ الله می فرماید ان کذبوا بآیات الله، ای بسبب ان کذبوا، بسبب اینکه آنها تکذیب کردند آیات الهی را، و کانوا بها یستهزئون، و آنها به این آیات مسخره می کردند، عذاب را مسخره می کردند، آیات را مسخره می کردند. لذا الله تعالی اونها را به انجام بد گرفتار کرد، هم در این دنیا معذب شدند، هم در اون دنیا عذاب منتظر اونهاست. الله پناه بده. الله يبدأ الخلق ثم يعيده ثم إليه ترجعون ويوم تقوم الساعة يبلس المجرمون ولم يكن لهم من شركائهم شفعاء وكانوا بشركائهم كافرين. در آخرین آیات گذشته که تلاوت گردید، الله تعالی هر دو تخویف دنیوی و اخروی را بیان فرمود. تخویف دنیوی در اولم یسیروا فی الارض فینظروا کیف کان عاقبت الذین الى آخره، و تخویف اخروی ثم کان عاقبت الذین اساءوا السوء.
عاقبت و انجام بدکاران عقوبت است، عذاب است. اما اون چیزی که باعث تردد بود برای مشرکان، برای منکران، اون موضوع اثبات قیامت، نه اصلا قیامت را قبول نداشتند. الله عزوجل از اینجا دلایلی برای اثبات قیامت بیان می‌فرماید. دلیلش روشن است. الله می‌فرماید اون ذاتی که ابداع کرده اون ذات اعاده می‌کند. اون ذاتی که اول ایجاد کرده اون دوباره بر اعاده کردن، بر برگرداندن قادر است. الله یبدأ الخلق، یعنی در واقع اعاده بر ابداع قیاس. الله یبدأ الخلق، الله تعالی اون ذاتی است که از ابتدا، از آغاز خلق فرمود، ایجاد فرمود، ثم یعیده، سپس دوباره برمیگرداند، ثم الیه ترجعون، بعد از اون شما برای حساب و کتاب برگردانده میشوید. ترجعون به سوی او بازگشت داده میشوید، منظور برای حساب و کتاب است. و یوم تقوم الساعة یبلس المجرمون، باز هم تخویف اخروی، روزی که قیامت برپا میشه مجرمان ناامید میشوند، مایوس میشوند. مجرمون یعنی مشرکون مدارک، چون که آنان غیر خدا را میپرستیدند، آلهه را اونجا آلهه خودشون را نمییابند، اونجا آلههشان گم میشه. قالوا ضلوا عنا، گم شدند، لذا ناامید میشن که اینجا کی را صدا بزنیم، اینجا کی را فریاد بزنیم. آیا اون خدایانی که در دنیا میخواندند، میپرستیدند، اون خدایان شفاعتی هم نمی کنند، سفارشی هم نمی کنند؟ الله میفرماید ولم یکن لهم من شرکائهم شفعاء، برای آنان چنان شرکایی که شفاعت بکنند، شفیع کننده باشند نیست. و کانوا بشرکائهم کافرین، آنان به شرکایشان، به شرکایی که شریک گرفتن با خدا اونجا منکر میشند. خواندیم قبلا بل لم نکن ندعو من قبل شیئا، اصلا ما چیزی را پرستش نمی کردیم، کسی را عبادت نمی کردیم، لذا منکر میشند. الله می فرماید و یوم تقوم الساعة یومئذ یتفرقون، روزی که قیامت برپا میشه، یتفرقون متفرق میشن. به چه معنی متفرق میشن؟ یعنی از هم جدا میشوند، انسان ها از هم جدا میشوند. منظور این که از هم جدا میشوند یعنی ابرار از فجار، مؤمن از مشرک، یا اهل جنت از اهل النار. یتفرقون، جدا میشوند. یتمیز اهل الجنت من النار، من اهل النار. یتفرقون یعنی یتمیز، جدا میشه، متمایز میشه، فاصله میگیرد اهل جنت از اهل النار. اهل النار به حال خود رها میشن، تنها میشن. خب این الان بیان تفرقه هست. فاما الذین آمنوا، که جدا میشوند به چند دسته؟ به دو دسته. چه افرادی؟ فاما الذین آمنوا وعملوا الصالحات، بشارت. اما کسانی که ایمان آوردند و عمل صالح انجام دادند، هم اعتقادشون خوب، عملشون، فهم فی روضة یحبرون، آنها در باغات، یحبرون، شادمان میشوند. حبر میگویند کسی که خبر مسار لحظه به لحظه به او برسد، یعنی خبر خوشحال کننده لحظه به لحظه به او برسد، بیشتر خوشحال بشه. معنیش اینه که اینها در باغات لحظه به لحظه خوشحالیشون بیشتر میشه، اهل جنت، و شادمان میشوند.
وأما الذين كفروا وكذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة، اما آنانی که کفر کردن، تکذیب کردن به آیات ما و تکذیب کردن ملاقات آخرت را، یعنی قیامت را، معاد را منکر بودند، فاولئک فی العذاب محضرون، این افراد در عذاب حاضر کرده می شوند، آورده می شوند. اینها در عذاب، برای عذاب یعنی احضار می شوند و بر لبه عذاب قرار می گیرند. فسبحان الله حین تمسون و حین تصبحون. پس الله عز و جل پاک است. تسبیح برای الله، تقدیس برای الله. سبحان الله قبلا خواندیم، یعنی پاکی خدا از هر عیب، از هر شریک، از اولاد، از دختر، از پسر. پاک است الله. حین تمسون و حین تصبحون، صبح و شام به معنی چی؟ هر وقت. پس در هر وقت پاکی برای الله. این آیه با توجه به اینکه سوره مکی هست، بعضی ها تفسیر میکنند این سبحان الله را به تسبیح، به تقدیس، به توحید. قبلا ما خدمت شما عرض کردیم تسبیح همون توحید است، پاکی خدا از شریک، پاکی خدا از همسر و همتا، از فرزند و ولد، از هر عیب. توحید همینه. پس بعضی گفته اینجا بیان تسبیح هست، یعنی هر وقت باید به تسبیح خدا مشغول بود. اما بسیاری از مفسران مثل عبدالله ابن عباس رضی الله عنهما معتقد است که اینجا سبحان الله ذکر به معنی نماز است و میفرمایند این صریح ترین آیه هست که در این ذکر نمازهای پنجگانه هست. هر 5 نماز در این گنجانده شدند و در این اشاره شده. این تفسیر ابن عباس است. اما بعضی معتقدند چون که نمازها در مکه مکرمه فرض نشده بود، اینجا تسبیح به معنی تسبیح است. ولی خب نمازها در مکه فرض شده بود، اما در آخر زندگی مکی، در سنوات آخر، 2 سال قبل از هجرت یا 1 سال قبل از هجرت، در سفر معراج بود دیگه که ما تاریخ معراج را خواندیم با توجه به اختلافی که در معراج بود. پس اینجا بر اساس قول ابن عباس تفسیر میکنیم به معنای نماز هست، اما نمازها در هر وقت. حین تمسون و حین تصبحون، مسا، شب چه نمازهایی هست؟ مغرب و عشاء. تمسون در این مغرب و عشاء آمدن. و حین تصبحون، وقتی که نماز صبح شما بیان میکنید، نماز صبح ادا میکنید، بس اون تصبحون، در تصبحون چه نمازی آمد؟ فجر. تمسون مغرب و عشاء، تصبحون نماز فجر. وله الحمد في السماوات والارض، فقط و فقط برای اوست حمد در آسمان ها و زمین. و عشیا، و عشی به وقت عصر، عشی به معنی بیگاه، نزدیک به غروب. پس این اشاره به نماز عصر است. و حین تظهرون، این به ظهر است، وقتی که شما نماز ظهر میخوانید. پس ببینید تسبیح و تحمید، سبحان الله و له الحمد. عرض کردم سبحان الله و له الحمد، تسبیح و تحمید بر اساس گفته ابن عباس رضی الله تعالی عنهما بیانگر نماز است. چون که نماز شما خواندید تسبیح هست، تحمید هست، در نماز ذکر هست، سبحان الله، سبحان ربی العظیم هست،
ربنا ولک الحمد هست، حمد هم است و تسبیح هم است. و میتونه تسبیح و تحمید کنایه از نماز باشه و میتونه تسبیح و تحمید به معنی چی باشد؟ سبحان الله و بحمده. اونهایی که میگن مراد از این تسبیح و تحمید است، حدیثی اینجا ذکر میکنن، روایتی که رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمود هر کسی صبح و شام 100 مرتبه سبحان الله و بحمده بگوید، هیچ کس از نظر نیکی به او نمیرسد مگر کسی که بیشتر از او گفته باشد. هیچ کس از نظر نیکی و اجر و پاداش به او نمیرسد مگر کسی که به او از او بیشتر گفته باشد. پس اونها با توجه به این روایت و این آیه معتقدند که سبحان الله و بحمده مراد است، نماز نیست. اما ابن عباس میگه که نماز هست که تسبیح هست، تحمید است. هر دو تفسیر درسته و اینجا چون که در اون تفسیر اشاره به چی شده؟ به نماز شده. تنها آیه‌ای هست که نمازها به صورت سریع وقتشون اینجا ذکر هست، تمسون، تصبحون، عشیاً، تظهرون، همه اینها هست. چنانچه علامه اندلسی گفته اتفق المفسرون على ان الخمس داخل في هذه الآیه. مفسران اتفاق نظر دارند که نمازهای پنجگانه در این آیه داخل است. و عن ابن عباس ما ذکرت الخمس الا فيها. ابن عباس از ایشون روایت است که نمازهای پنجگانه ذکر نشدن مگر در این آیه ذکر شدن. بحر المحیط. بله. خب یخرج الحی من المیت و یخرج المیت من الحی. باز هم ادامه دلیل اثبات قیامت. اون دلیل اول بود الله یبدأ الخلق ثم یعیده، این دلیل دوم هست. الله بیرون می کند حی را از میت. خب این تفسیرش را شما خواندید. حی را از میت، جاندار را از بیجان، انسان را، حیوان را از قطره نطفه که اون میت است، یا امثال مرغ زنده را از تخم مرغ که میت است، مؤمن را که زنده هست از کافر که در واقع چی هست؟ میت است. و یخرج المیت من الحی، همه اینها عکس اینها. بیرون میکنه میت را از حی. و یحیی الارض بعد موتها، زمین را زنده میکنه بعد از مرگش. زمین را بعد از مرگ، چطور شما با چشمان خودتون میبینید که بعد از مرگ زمین زنده میشه، سرسبز میشه، شاداب و آباد میشه؟ پس هکذا قیاس کن، انسان هم بعد از مردن چی میشه؟ زنده میشه. و کذالک تخرجون، این جمله معترضه هست. همچنین ای انسان ها شما بیرون کرده میشوید از قبور، از قبرهایتان شما اخراج میشید، بیرون آورده میشید، یعنی زنده میشید. پس نمونه های زنده کردن ما داریم. از جمله تمام مواردی که از مرده زنده درست میشه چند تا مثال عرض کردم. و یکی از اون موارد که مهم است زمین است که هر سال شما میبینید از زمین غیر آباد، از زمین مرده، زمینی که هیچ اثری از حیات و از سبزی نیست، اما بعد از مدتی چمنزار میشه، علفزار میشه. پس این دلیل است. خب این دو تا دلیل بود برای اثبات قیامت. اما الان چند تا دلیل میخوانیم؟ 7 تا دلیل، 8 تا دلیل اینجا میخوانیم برای اثبات توحید. چون که مشرکان همین دو را منکر بودند، هم مبدأ یعنی توحید، هم معاد قیامت.
الان دلائل توحید. ومن آیاته ان خلقکم من تراب، از آیات قدرت الله این هست که شما را آفرید از خاک، ماده بعید، ماده بعید ما خاک است. ثم اذا انتم بشر تنتشرون، سپس شما بشر هستید که منتشر. بشر من دم و لحم، جلالین گفته از گوشت خون. چه مناسبتی دارد خاک با گوشت خون؟ الله از قدرت دیگه. تنتشرون، شما منتشر میشید، میگردید، هر جا گشت و گذار میکنید. دلیل دوم، و من آیاته ان خلق لكم من انفسكم ازواجا، از آیات قدرت او این هست که شما را آفرید برای شما من انفسکم ازواجا، از جنس خود شما همسر. من انفسکم این نیست که زن هر کسی از خودش پیدا شده، بلکه منظور از من انفسکم یعنی من جنسکم. قبلا این بحث را کردیم. از جنس خود شما یعنی از جنس دیگه برای شما همسر انتخاب نکرد، بلکه از انسان ها. لتسکنوا الیها، تاکه شما سکون حاصل کنید به سوی آن. یعنی آرامش یک مرد با یک همسر خوب است. لتسکنوا الیها، سکون و آرامش از هر جهت، هم از نظر جنسی، هم از نظر روحی، روانی، فکری سکون حاصل میشه. و جعل بینکم مودة و رحمه، و بین شما الله مودت و رحمت ایجاد کرد. چنان مودت، چنان دوستی که این دوستی در جای دیگه کمتر دیده میشه. بین زن و شوهر، بین هر دو همسر وقتی که هست، و رحمت و نسبت به یک دیگر، چه ترحمی، چه شفقتی، چه محبتی. ان فی ذلک لآیات لقوم یتفکرون، همانا در این آیات هست، نشانات هست برای قومی که بیاندیشند. واقعا انسان وقتی که میاندیشند، نگاه میکند برای ادامه زندگی، برای اینکه کانون خانواده گرم بشه، این محبت لازمه. این محبت را الله ایجاد میکند. و زن و شوهری که واقعا خب در جوانی شاید از هم دیگه استفاده میکنند، اما هرچی که پا به سنتر میگذارند میبینید محبت بیشتر میشه. معلوم میشه که بر اساس اون نیاز نیست. الله تعالی این محبت را ایجاد میکند. الله تعالی این دوستی را، این الفت را تا این خانواده آخر طوری میشه که زن نیاز به مرد نداره، مرد نیاز به زن نداره. از نظر جنسی، از نظر مسائل دیگه، شاید خرج مخارج، بچه ها باشند، بچه ها بزرگ بشند، مادر خودشون را هم نگهداری میکنن، پدر خودشون را هم نگهداری میکنن. اما با وجودی که هیچ نوع احتیاج و نیازی زن و شوهر به هم دیگه ندارن، چنان محبت هست که مثالش و نمونهش در جاهای دیگه نیست. پس الله عزوجل این محبت را ایجاد کرده و انسان اگر بیندیشد، تفکر بکند، به بسیار موارد خوب و نکات مثبتی دسترسی پیدا می کند از این محبت. لذا الله می فرماید که آیات و نشانات است برای قومی که تفکر می کنند، می اندیشند. و من آیاته خلق السماوات والارض، دلیل سوم عقلی بر اثبات توحید. از آیات الله، از نشانات قدرت الله و نشانات توحید الله این است: خلق السماوات والارض، آفریدن آسمان ها و زمین، و اختلاف السنتکم و الوانکم، و اختلاف زبان های شما، زبان شما، لهجه شما با هم فرق می کند، و الوانکم، رنگ های شما با هم فرق می کند. همه انسان ها با هم متفاوتند. ان فی ذلک لآیات للعالمین،
در همه اینها نشانات است، آیات است برای عالمین، کسی که عالم باشد، کسی که علم و دانش داشته باشد، درک و فهم داشته باشد. و من آیاته، دلیل عقلی چهارم بر اثبات توحید، و من آیاته منامکم باللیل و النهار، از آیات الهی که دال بر قدرت است. منامکم باللیل، خوابیدن شما در شب، و النهار، و همچنین و انتشار شما از قبیل علفت آتمنا و ماء باردن هست، منتشر شدن شما و گشت و گذار شما، فعالیت شما در روز. و ابتغاءکم من فضله، و طلبیدن شما از فضل الله. از فضل الله یعنی رزق و روزی. در روز چیکار میکنید؟ برای معاش، برای رزق و روزی، برای طلب آن فعالیت میکنید. ان فی ذلک لآیات لقوم یسمعون، همان در این آیاتی هست برای قومی که گوش میکنند. گوش میکنند چرا؟ دلائل توحید را و براهین را گوش میکنند. و من آیاته یریکم البرق خوفا و طمعا، پنجم از آیات الهی این است که نشان میده به شما برق را به وقت باران، که این برق دو حالت داره، خوفا و طمعا. در حالی که هم خوف هست، انسان از صاعقه میترسد، و طمع، هم طمع هست، انسان امیدوار چی هست؟ باران هست که باران ببارد و نیاز آبی ما برطرف بشه. و ینزل من السماء ماء، و از آسمان آب نازل میکند الله. فیحیی به الارض بعد موتها، به وسیله همین آب زنده میکند زمین را بعد از مردنش، بعد از خشک شدنش. ان فی ذلک لآیات لقوم یعقلون، در این آیات هست، نشانات هست دال بر توحید، اما برای قومی که عقل داشته باشند. هر یک از این آیات را اگر ما با عقل، با فکر، با تفکر که قرآن فرموده ما بیندیشیم، تدبر بکنیم، از هر یک از این آیات به قدرت الله عزوجل و به توحید و یگانگی خدا در قدرت پی میبریم. و من آیاته، ششم، و من آیاته ان تقوم السماء والارض بامره، از آیات الهی این است که آسمان برپاست و زمین بامره، به امر تکوینی او. الله تکوینا امر کرده که آسمان سخت بماند، نیفتد، زمین قرار داشته باشد، تکان نخورد. اینها آیات الهی هستند. ثم اذا دعاكم دعوة من الارض اذا انتم تخرجون، لذا وقتی که قدرت خدا ثابت شد، همه این قدرت ها، همه این تصرفات مال الله است. پس الله با یک کلمه شما را از قبرها بیرون میکند. این جمله معترضه است برای اثبات قیامت در لابلای اثبات مسئله توحید. الله می فرماید ثم اذا دعاكم دعوة من الارض، سپس وقتی که فرا بخواند شما را، فرا خواندنی از زمین، اذا انتم تخرجون، در این هنگام شما بیرون میشید از قبور. وله من فی السماوات والارض، فقط و فقط برای الله است تمام مخلوقات، تمام تصرفاتی که در آسمان ها و در زمین هست، تمام مخلوقات، اعم از فرشته، انسان، جن، غیر اینها تابع الله است. کل له قانتون، همه و همه برای الله تابعند، فرمان برند. و هو الذی یبدأ الخلق ثم یعیده، این دلیل هم توحید هم معاد است، اثبات معاد. الله آن ذاتی است که ابتداء شما را آفرید، سپس یعیده، اعاده می کند. و هو اهون علیه، این اعاده آسان تر است بر او. شما از خلق ابتدا را تسلیم هستید، میگویید خدا ما را آفریده، اما دوباره پیدا شدن را نمیپذیرید، قبول نمی کنید، در حالی که این آسان تر است. ببینید برای الله عزوجل فرقی نمی کند ابتدا و انتها،
مبدأ و معاد هر دو یکی هست، چون هر دو با یک کلمه کل میشه. اما اینکه آسانتر بر اساس عقیده عباد الله ذکر میفرماید، بر اساس بینش و دانش بندگان. ببینید ما یه چیزی را بدون الگو اگر بخواهیم درست کنیم، بدون نقشه قبلی بخواهیم بسازیم، مقدار مشکل تر است. اما اگر قبلا نقشهش باشه، الگویش باشه، نمونهش باشه و اون درست کنیم، آسان تر است. الله تعالی ابتدا که زمین و آسمان و انسان ها و همه را خلق کرد، اون زمان بدون الگو بود، فاطر السماوات والارض، یعنی بدون نمونه قبلی، بدون الگوی قبلی، بدون نقشه قبلی. خب این از دیدگاه ما با توجه به ذهن ما مشکل است، اما دوباره پیدا کردن خب آسان است، چون قبلا همه چیز هست، نمونه هست، شکلش هست، تصویرش هست، قد و قوارش هست، همه چیزش هست. پس و هو احوان علیه وله المثل الاعلى فی السماوات والارض. و فقط برای الله است المثل الاعلى، یعنی صفات بالا، صفات عالیه و صفات بالا در آسمان و زمین. منظور از صفات بالا چی هست؟ صفت بالا و مثل اعلا همه مفسران گفتن منظور توحید است، لا اله الا الله. عن مجاهد المثل الاعلى قول لا اله الا الله. معنی لفظی وله المثل الاعلى نوشته وله الوصف بالوحدانیت. مثل اعلا یعنی وصفی که متصف به وحدانیت است، کسی دیگه این صفت را ندارد. و روح المعانی میگه این بحر المحیط، روح المعانی میگه اراد بذلك الوحدانیت فی ذاته و صفاته. اراده میکند الله تعالی اراده کرده وحدانیت در ذات و صفات. و هو العزیز الحکیم، اون ذات عزیز است، غالب است، بر اعاده بنیست، غالب است، میتونه اعاده بکند، اما الحکیم در کارهایش حکمت است، او میداند که چه زمانی اعاده بکند. خب اینها همه دلائل توحید بودند. حال الله تعالی در قالب یک مثال مسئله را تفهیم میکند، مسئله شرک انسانها را، شریک گرفتن انسانها را. ببینید در این دلائل ما متوجه شدیم، به این نتیجه رسیدیم که الله تعالی در قدرت خودش، در خلق انسان، در خلق آسمان ها و زمین، در اختلاف زبان های انسان ها، در اینکه شب و روز را برای انسان و برای منفعت انسان پیدا کرد، در همه اینها الله واحد لا شریک است، شریک ندارد. خب شما از همین مخلوقات خدا، اونایی که خدا خودشون ها را درست کرده، ایجاد کرده، مخلوق خدا هستند، شما از همین ها شریک میگیرید. مثال شما مثل این میماند ضرب لكم مثلا من انفسكم. بیان کرده الله برای شما مثالی من انفسكم، یعنی از وجود خود شما، از وجود خود شما. هل لكم مما ملكت ایمانكم. ما فکر بکنیم که غلامی داشته باشیم، برده‌ای داشته باشیم که او را به پول خریدیم. یک برده مثلا شما میرید، زمان بردهداری هست، شما میرید 1 میلیون تومان میدید از بازار یک برده میخرید. برای چی میخرید؟ برای امور خانه تون، برای خدمتتون، خدمت باغتون، برای خدمت گوسفندها الی آخره. خب هل لكم مما ملكت ایمانكم من شركاء فيما رزقناكم فانتم فيه سواء. آیا این را برداشت دارید؟ این تحمل دارید که از همین برده‌ای که شما خریدید شریک شما باشد در تمام اموال؟ شما او را به 1 میلیون خریدید، الان 1 میلیارد سرمایه داری،
شما این 1 میلیارد را بین خود اون نصف بکن، 500 میلیون مال من، 500 میلیون مال شما. بعد از او بیم داشته باشی، از او بترسی که در کارهای من خلل ایجاد نکند. همونطور که شما از هم نوعانتون میترسید، مثلا از احرار، اونایی که شریکان شما هستند در تجارت، در باغ، در کسب و کار، شما از همدیگه چطور احساس خطر میکنید؟ از این غلام، از این برده که غلام شما هست، زرخرید شما هست، شما از این بترسید. آیا چنین چیزی ممکن است؟ امکان نداره که انسان بردهش را بیاور شریک خودش قرار بده، از او بیم داشته باشد که مبادا این در رقابت بر من غالب بشه. مثال شریکی که شما برای خدا میگیرید همچنین، این مملوک شما، شما برایش پول دادید. اونهایی که شما برای خدا شریک میگیرید مملوک الله، مخلوق الله است. الله اونا را درست کرده، اونا را ایجاد کرده. الان خدا اینا را آورده شریک خود قرار داده. اگر شما برده های خودتون را شریک خود قرار دادید و از اونها چشم میزدید، از اونها بیم داشتید، خب خدا هم این کار را میکند. علیاذ بالله. الله میفرماید هل لکم هل کائنون لکم، آیا هست برای شما مما ملکت ایمانکم، از برده های شما، از آنه که شما مالک اونها هستید، مالک گردنشون هستید، من شرکا، آیا از اونها برای شما شریکی هست؟ در چه شریک باشد؟ فیما رزقناکم، در رزقی که ما به شما دادیم. مثلا هر چی سرمایه دارید، فانتم فیه سوا، شما با اون برابر باشید، یعنی 50-50. هر چی سرمایه هست، پاساژ دارم، باغ دارم، بازار دارم، منزل دارم، نصف نصف به برده و به غلامتون بگید. و بعد تخافونهم کخیفتکم انفسکم، از اون بترسید مثل ترسیدن از خودتون. از خودتون یعنی از امثال خودتون، از انسانهای احرار، آزاد. مثل خیفتکم من هو من نوعکم، مثل خوف شما از اونهایی که از نوع شما هستند. من الاحرار المساهمین لکم، انسانهای آزادی که با شما شراکت دارند، رقابت دارند، شریک شما هستند. چطور از همدیگه شما می ترسید؟ از او هم بترسید. آیا این به شما می پسندید؟ آیا این امکان دارد؟ كذلك نفصل الآیات لقوم یعقلون، این گونه الله مفصل آیات را بیان می کند. اما چه کسی از این آیات بهره می گیرد؟ برای قومی که عاقل باشند، خردی داشته باشند، عقلی داشته باشند. اینجا گفتند مفسران که فاذا لم ترضوا بذلك لانفسكم، وقتی شما برای خودتون راضی نیستید، حاصل و نتیجه این دلیل را عرض می کنم، وقتی شما برای خودتون راضی نیستید، فکیف ترضون لرب الارباب، چگونه برای رب الارباب راضی میشید؟ و مالک الاحرار والعبید، اون ذاتی که مالک احرار و عبید است، انسانهای آزاد و برده، چطور راضی میشید؟ ان تجعلوا بعض عبیده له شرکا، بعضی از عبیدش را شریک او قرار میدهید. چطور وجدان شما این قبول میکنه که اونایی که مخلوقش هستند، مملوکش هستند، عبیدش هستند، بنده و بردهش هستند، اینا را شما میبرید برابر خدا و بعضی از قدرت‌های الله، بعضی از تصرفات و اختیارات الله را برای اونها چی میکنید؟ ثابت میکنید. لذا الله میفرماید این گونه ما آیات را مفصل بیان میکنیم برای اینکه شما عقل و خرد داشته باشید، از اینها درس بگیرید.
خب واقعا با توجه به این مثال و انواع این مثال ها و این دلائل جای شبهه باقی نمی ماند. ما بقی موضع شبهه، این عبارت جا مقدر است، جای شبهه نماند. اما متاسفانه اهل شرک باز هم دنبال هوا هستند، دنبال عقل نیستند، دنبال دلیل نیستند. بل اتبع الذين ظلموا اهواءهم بغیر علم، بلکه پیروی کردند آنانی که ظلم کردند، یعنی شرک کردند. ظلموا اشرکوا، علتش چیه؟ هنوز اونم شرک میکنن. آنها پیروی کردند اهواءهم، از خواهشاتشان، بغیر علم، بدون علم یعنی بدون دلیل. فمن یهدی من اضل الله، چه کسی هدایت میکند اون بدبختی را که الله او را گمراه کرده. و ما لهم من ناصرین، در آخرت برای اونها هیچ یار و مددگاری نیست. صدق الله العظیم. نداء الحق صوت قد شجاني، وبلغني الحقيقة والأماني، وكان لي السبيل إلى المعالي، ونورا للهداية والبيان.